عنوان جشن‌های رسمی جشن بود 2500مین سال تأسیس شاهنشاهی ایران به دست کوروش بزرگ. مسئله ایران مطرح شد، تاریخ ایران مطرح شد، تمدن ایران مطرح شد. هرگز نخواب کوروش ای مهر آریایی، بی نام تو وطن نیز نام و نشان ندارد. دارا جهان ندارد، سارا زبان ندارد، بابا ستاره‌ای در 7 آسمان ندارد. کارون ز چشمه خشکید، البرز لب فرو بست، حتی دل دماوند آتش فشان ندارد. دیو سیاه دربند آسان رهید و بگریخت، رستم در این هیاهو گرز گران ندارد. روز وداع خورشید زاینده رود خشکید، زیرا دل سپاهان نقش جهان ندارد. بر نام پارس دریا نامی دگر نهادند، گویی که آرش ما تیر و کمان ندارد. دریای مازنی ها بر کام دیگران شد، نادر ز خاک برخیز، میهن جوان ندارد. دارا کجای کاری، دزدان سرزمینت بر بی ستون نویسند، دارا جهان ندارد. آیین به دادخواهی فریادمان بلند است، اما چه سود اینجا نوشیروان ندارد. سرخ و سپید و سبز است این بیرق کیانی، اما صداه و افسوس شیر ژیان ندارد. کو آن حکیم طوسی شاهنامه‌ای سراید، شاید که شاعر ما دیگر بیان ندارد. هرگز نخواب کوروش ای مهر آریایی، بی نام تو وطن نیز نام و نشان ندارد. باید برگردم به تقریباً 12-14 سال قبل از زمانی که جشن برگزار شد. در اون زمان تمام مملکت کمبودهای بسیار زیادی به چشم خورد. در حقیقت در اون سالها بعد از حل شدن مسئله نفت، ایران از نظر بین‌المللی جزو کشورهای جهان سومی و عقب مونده بود. علتش هم می بود که ببینین در اون زمان مثلا در شهر تهران آب لوله کشی وجود نداشت. در هیچ یک از شهرهای ایران آب تمیز وجود نداشت. در تمام مملکت 100 کیلومتر یا حتی بگم 20 کیلومتر جاده اسفالت شده درست وجود نداشت و در چنین شرایطی دنیای خارج به ایران به صورت یک کشور عقب مانده نگاه میکرد. ولی خب مسئله نفت حل شده بود و امید میرفت که درآمد نفت وسیله بشه برای سازندگی مملکت. در این زمان بود که فکر میشد که باید یک جنبشی در بین مردم ایجاد بشه، روحیه‌شون تقویت بشه و یک حرکت همه جانبه در مملکت به وجود بیاد. در 1336 آقای حسین علا که وزیر دربار بودند خواستند که در دربار یه مرکزی به وجود بیاد برای مطالعه راجع به تاریخ و تمدن فرهنگ ایران و آقای شجاع الدین شفا رو انتخاب کردند به عنوان رایزن فرهنگی. در اون زمان شجاع الدین شفا که مشاور فرهنگی
دربار بود پیشنهاد میکنه برای آشنا شدن مردم ایران به تاریخ و تمدن خودشون و آشنا شدن سایر ممالک به تاریخ و تمدن ایران از این مسئله تولد کوروش بهره برداری بشه. اعتقاد پدر من این بود که ایران و ایرانیان در سده‌های اخیر فراموش شدن و فراموش کردن که قدیم کی بودن و کجا بودن و مملکتی که بخواد آینده گذشته‌اش فراموش کنه، فرهنگش فراموش کنه، این هویت ملیش هم فراموش میکنه، از دست میده. به همین دلیل اون اعتقاد داشت که به هر قیمتی شده باید که 2 مرتبه این هویت ملی برگشت پیدا کنه که برای اینکه ایران بتونه جلو بره، ایران بتونه از لاک خودش، از گوشه غربت بیاد بیرون. به این جهت در وزارت دربار یک تشکیلات کوچکی به وجود میاد. این صحبت مال تقریبا 12 سال قبل از شروع جشن است. اعلیحضرت میفرمان که الان زمان برگزاری این ایران برای این کار آماده نیست. باید که کارهای مقدماتی این کار رو اول انجام بشه. به این جهت شورای جشن‌ها که با شرکت عده زیادی از استادان دانشگاه، اشخاص سرشناس مملکتی مرتباً تشکیل جلسه میدادن، یک برنامه کلی در نظر میگیرن که اولا یک بنای یادبودی در ورودی تهران ساخته بشه. همین موضوع بنای شهیاده. و در تخت جمشید یک برنامه نور و صدا مثل سایر برنامه‌هایی که مثلا در اکروپولیس یا در اهرام مصر اینا هستش، در تخت جمشید یه همچی برنامه‌ای هم پیش بینی بشه و کنگره ایران شناسان در تخت جمشید تشکیل بشه. علاوه بر این تعداد زیادی کتاب درباره تاریخ و تمدن ایران شورای جشن‌ها چاپ میکنه، یا کتابایی که تهیه شده بود چاپ نشده بود اینها رو چاپ میکنن. در حدود 40 تا از این کتاب‌ها چاپ شده و بعد در تمام شهرهای ایران، در استان‌ها، شهرستان‌ها، تمام شهرها توی بخش‌ها کمیته‌هایی برای این کار تشکیل میشه که این کمیته‌ها وظیفه‌شون این بوده که درباره تاریخ و تمدن ایران مطالعاتی بکنن و مدارک تهیه کنن و بعد از طریق تشکیل نمایشگاه‌ها، فیلم، سخنرانی مردم رو به این تاریخ و تمدن خودشون آشنا کنن. این فکر از آقای شفا بود که یک همچین جشنی گرفته بشه بعد از 2500 سال فتح بابل و پادشاهی کوروش بزرگ و شروع پادشاهی در ایران که اعلیحضرت در اون موقع موافقت کردن. بعد خب خیلی کارا شد که چه جوری و کی و چه جوری انجام بشه. هگل که فیلسوف بزرگ قرن روشنگری اروپا بود، این شاهنشاهی رو نخستین امپراتوری تاریخ ساز جهان اسم گذاشت و توینبی که سرشناس مورخ قرن 20
اونو اولین سازمان ملل متحد جهان تاریخ دونست و در زمانی بسیار قبل از اینها در کتاب آسمانی 6.5 میلیون ببخشید مسیحیان جهان به کوروش عنوان مسیح خداوند داده شده. و اینا همش افتخارآمیزه ولی همینا تعهدآور هم هست. حالا ما اینا رو باید چیکار کنیم؟ تصمیم باید میگرفتیم بذاریم توی خونه خرابه بشینیم، اینا رو بذاریم روی سربخاری و بهش افتخار کنیم، یا اینه که از این میراث فرهنگی به استثنایی استفاده کنیم به عنوان سرمایه برای اینکه بنای مستحکم درست کنیم برای عظمت آینده ایران. پدر من و محمد رضا تصمیم این دومی گرفتن، راه دوم انتخاب کردن. پولی هم که بودجه‌ای که برای این کار اختصاص داده میشه، آقای امیرهمایون اینها رو در بانک ذخیره میکنه، از بهره اون این هزینه ها رو میپردازه که پولی حروم نشه، چون برنامه هم هنوز شروع نشده بوده. این جریان ادامه پیدا میکنه به مدت 10 سال. البته در این 10 سال وقایع زیادی در ایران اتفاق افتاده. برنامه‌های سازندگی ایران شروع میشه، مهمترین برنامه‌ها اصلاحات ارضی انجام میشه که تمام کشاورزا صاحب آب و زمین میشن، زنها صاحب رأی میشن، جنگل‌ها که متعلق به کسانی بود که حتی بعضی‌هاشون در ایران زندگی نمی‌کردن اینها ملی میشه و برنامه‌های سازندگی برای لوله‌کشی شهرها، برای مدارس، برای بیمارستان‌ها و غیره و غیره. 10 سال این برنامه‌های سازندگی در ایران در سالهای 1340 تا 1350 ادامه پیدا می‌کنه. دیگر مملکت ما، ایران ما، از جهان سوم به در آمد جزو ممالکی که در راه پیشرفت است و این جشن‌ها بیشتر برای نشون دادن اول تاریخ و تمدن و فرهنگ ایران که همه به اون میبالیم، هم به خصوص به ایرانیان، جوانان ایران و تمام ایرانیان در داخل ایران و در ضمن به دنیا. در 1970 دیگه ایران یک کشور عقب مونده نبود و فاصله‌اش رو مرتب با کشورهای پیشرفته کم می‌کرد. اعلیحضرت محمد رضا شاه دیگه نمی‌خواستن که فقط ایران در داخل خودش فقط یک کاری انجام بده. دنیا باید بدونه که ایران رو به حساب بیاره. دیگه ایران کشوری است که بزرگترین امپراتوری رو داشته، بزرگترین تمدن رو داره. ایران رو باید اونطور که هست قبول بکنن. به این صورت تصمیم میگیرن که این جشن در حقیقت برگزار بشه. بنده در اون موقع مدیر عامل سازمان شاهنشاهی خدمات اجتماعی بودم. والاحضرت اشرف منو احضار کردن و گفتن که اعلیحضرت تصمیم گرفتن که در مهر آینده جشن‌ها برگزار بشه. از فردا میرین و تمام کارهای جشن‌ها رو تحویل میگیرین و تا روزی که تموم شه این جشن‌ها اونجا هستین. کاراتون رو به هر کسی میخوان بگذار کن. به این صورت شروع کار من در جشن‌ها شروع شد. اون زمانی که تصمیم گرفته شد که جشن
برگزار بشه دیگه احتیاج بود که تمام کسانی که در این کار میتونستن کمک بکنن شرکت داشته باشن، از اتاق بازرگانی و اتاق صنایع و تعدادی از سران بخش خصوصی دعوت شد در وزارت دربار و با آقایون گفته شد که آقا از برکت وجود برنامه‌های سازندگی مملکت شماها ثروتی پیدا کردید. جشنی برای آبروی مملکت تشکیل میشه و شما باید یه سهمی در این کار داشته باشید. ما 2 شب پذیرایی داریم از مهمانانی که میان. هزینه این کار رو باید شما تامین بکنید. آقایون هم قبول کردن و مجموعاً 60 میلیون تومان تعهد کردن که برای این کار بپردازن. بنابراین موضوع پول دیگه مسئله نیست و مسئله پول گرفتن به تصدیق مسئولین مربوطه. 60 میلیون تومان هم از بخش خصوصی گرفتن که 110 میلیون تومان در اختیار ایشون بود. در شورای جشن هم با پولهایی که در طی این سالها امیر همایون پسنداز کرده بود جمعاً رقمی زیر 60 میلیون تومان وجود داشت. این دوتا رو که سرهم بکنیم یه رقمی در حدود 157 میلیون تومان هزینه کلی بود که برای این جشن انجام شد که این معادل تقریباً 22 میلیون دلاره. اقداماتی که میشد انجام این طرحهایی بود که در نظر بود. وزارت آبادانی مسکن در اجرای برنامه جلب سیاحان 2 تا هتل در نظر گرفته بود، یکی در تخت جمشید، یکی در شیراز. 2 تا هتل 100 اتاقی. پیش بینی میشد که مهمانان که میان در این 2 هتل اقامت داشته باشن. خانواده سلطنتی و مهمان هم که همیشه به شیراز میرفتن در باغ ارم باشن و ایران شناسا هم در دانشگاه پهلوی. بر این اساس تمام کارا پیشرفت می‌کرد. قبل از عید آقای علم تصمیم گرفتن یه از محل بازدید بشه. شیراز رفتیم و که ببینیم که خب این کارهایی که باید اونجا انجام بشه چی هستش. در شیراز متوجه شدیم که از اون هتلی که اسم برده میشد فقط یک اسکلت فلزی اونجا هستش و دارن یه کارهایی میکنن و که این انجام یه کارهایی میکنن ولی هیچ نشون داده نمیشد که در ظرف چند ماهی تموم بشه اینجا. به تخت جمشید که رفتیم عین این وضع اینطور بود و سلام نامه تمام، هیچ دیگه نیست اونجا. برگشتیم به تهران. در تهران موضوع پذیرایی مطرح شد. بنده با تمام مؤسساتی که امکانات پذیرایی در اختیارشون داشتن تماس گرفتم. هیچ مؤسسه حاضر نشد که این مسئولیت قبول کنه. گفتن امکانات ما به هیچ وجهی اجازه پذیرایی مهمانان خارجی در تخت جمشید وجود نداره. من این مطلب رو توی کمیته عالی مطرح کردم. خب البته باعث ناراحتی همه شد و حتی فکر شد که این رو عقب بندازیم. ولی متاسفانه دعوتنامه ها رفته بود. آقای علم گفتن به جایی رسیده که دیگه نمیشه متوقف کرد. باید هر جور شده انجام بدیم. ایشون گفتن که من به نظرم رسید که کاری که میتونیم بکنیم چادرهای پیشبینی بکنیم که از مهمانان در چادرها پذیرایی کنیم. با کسانی تماس گرفتم و یک مؤسسه فرانسوی پیشنهادی داده که این پیشنهاد رو به نظر من قابل ملاحظه است و اونا متقبل میشن که بتونن که اینها رو انجام بدن. 50 تا آپارتمان پیش ساخته از فرانسه اینو حساب کردن که چه چیزایی لازم داره. این 50 تا آپارتمان پیش ساخته رو آوردن در اونجا گذاشتن. منتهاش روی هر کدومش یک دونه پلاستیکی به شکل چادر کشیدن و اینا خیلی قشنگ تنظیم شده بود. نقشه خوبی بود به اسم چادر گفته بود ولی این چادر نبود. در حقیقت یه آپارتمان پیش ساخته کمتر از 100 متری بود
در اونم مثل هر آپارتمان مدرن دیگری تخت خوابی داشت و وسایلی داشت که چیزهای هیچ عجیب غریبی نبود. شبیه اون رو شما در خونه اغلب ایرانی ها میدیدین که در اونجا هستش. اینها رو منتاش یه مؤسسه قبول کرده بود، همه رو متعهد شد و آورد و این کار رو انجام داد. کمیته جشن‌ها اعلان کرده در تمام دنیا که کسانی که اسم کوروش رو خودشون گذاشته باشن، اینها اگه به ما اطلاع بدن، مشخصاتشون بفرستن، بعد از جشن‌ها براشون یه مجموعه میفرستیم از فیلم جشن‌ها، چند تا عکس و کتاب و قیده خود به عنوان یادگاری. خب فرض همه بر این بود که 700 تا 1000 تا چیز خواهد اومد، درخواست خواهد اومد و میتونن اینا رو یک کارتونی گذاشتیم کنار که بذاریم توش درخواست داره. در طول حدود 1 ماه و نیم تا 2 ماه بعدش فقط از کشور ایتالیا 14000 درخواست اومد برای کسایی که اسمشون بود چیرو که به تلفظ ایتالیایی کوروش و تقریبا همین مقدار از کشورهای دیگه. به ترتیبی که ما خورد اون کارتون شد 3 تا کارتون، بعد شد یه اتاق و شد یه مسئول مستقیم فقط به رسیدگی به اینا. و اینه که این کار شد که خودش یه کار سنگینی شد، خودش که پیش بینی نشده بود. یعنی تا اینقدر این پیشرفت که بوده همه دنیا شناخته شده بوده و کمتر از همه شاید در خود ایران ما شناخته شده بوده این داستان. زمانی که جشن نزدیک میشد شایعات زیادی بود که گفتن در موقع جشن‌ها یک عده خرابکارایی سعی خواهند کرد که برنامه‌های جشن رو مختل بکنن. ما تو ایران چند تا گروه داشتیم که اینا اجباراً مخالفت میکردن با یعنی مراسم به این ترتیب. گروه اولشون خب مال حزب توده بود که طبیعتاً با هر چیزی که مربوط به شاهنشاهی پادشاهی میشد مخالفت داشت بر اساس مرامش طبیعتاً. گروه دوم مجاهدین خلق بودن که در خط علیه شریعتی بودن. اینا تشکیلات خیلی به اصطلاح خوبی درست کرده بودن در زمان کوتاه که قادر به عملیات خرابکاری زیاد بود و در تمام طول جشن‌ها نگرانی از اینه که اینا یا در ترور شخصیت‌های بین‌المللی اقدام بخوان بکنن یا اینی که بخوان بمبگذاری کنن یا اینکه بخوان کارهایی که خبر شده بودن نیروی امنیتی که اینا خیال دارن که در یه سری چیزای بنیادی یعنی مثلا تشکیلات تصفیه آب و غیره خرابکاری بکنن. گروه بعدی افراد وابسته به جبهه ملی دکتر محمد مصدق بودن که خب طبیعتاً و اصولاً با هر کاری که محمد رضا شاه میکرد مخالف بودن. هیچ فرق نمیکرد که کار خوب بشه کار بد باشه. از نظر مرامی مخالف بودن. کارش نمیشد کرد. انتقادات اینا مال داخلی بود. انتقادات خارجی و حساب شده انتقاداتی بود که به طور کلی از طرف سازمان‌های مطرح میشد که یواش یواش از سیاست‌های پادشاه ایران و این به قول خودشون بلند پروازیاش برای ایران نگران شده بودن. یه مقدار حملات از خارج میشد و اونم دلیل داره. به دلیلی که درست اون سالای 51 سالایی بود که صحبت از قیمت نفت میشد و خب خیلی خوب میدونیم که نفت چه مسئله هست، هم باعث خوشبختی ما هست هم باعث بدبختی مونه و این حملات رو شروع کردن و متاسفانه یه عده در ایران سخنگوی این خارجی ها شدن و البته یه عده بودن که از لحاظ عقاید سیاسی مخالف بودن. هر کاری که ما میکردیم یه چیزی به هر صورت براش میگفتن، مثل اینی که گفتن که شاه سد کرج رو ساخت که روش اسکینوتیک کنه. خب میدونی، ولی باعث تأسفه که بعضیا شاید باور میکنن و خیلی چیزا رو این اتفاقات که در ایران افتاد مردم باور کردن. با شروع جشن‌های تاریخ 2500 سال ایران، گروه وسیعی از سران خارجی برای ادای احترام به تاریخ باستان ایران به ایران سفر کردند.
69 تا 70 نفر از سران تمام ممالک دنیا آمدن به ایران و واقعا خب این برای ایران خیلی مهم بود که از تمام، از پادشاهی، از جمهوری، از ممالک کمونیستی، از آفریقا، از آسیا، از آسیای دور، از ممالک عرب، از همه جای دنیا آمدن برای اینکه احترام میذاشتن به فرهنگ ایران، تاریخ ایران. شب اول که مهمانی رسمیه غذاهای بین‌المللی سرو بشه، ولی شب دوم که غذاها به صورت بوفه بود، در اونجا هم غذاهای بین‌المللی گذاشته شد هم غذاهای ایرانی و آشپزای ایرانی با آشپزای فرانسوی همکاری کردن و غذاهای ایرانی رو اونها پختن. اغلب خارجی‌ها نمی‌دونستن این غذاها چیه و از این فرصت استفاده شد که برای اینا توضیح داده بشه که این غذای ایرانیه، با چی درست میشه، چطور هست و اینا آشنا شدن. خیلی هم مورد قبول قرار گرفت. چون نمیدونستن با چه موسیقی این رژه بشه، یک شیپوری پیدا کردن زیر خاک، همون در کنار تخت جمشید، و این شیپورای بلند رو از روی اون ساختن. یه موسیقی با این شیپورها و طبلا درست کردن که یه جوری بخوره به این رژه. متخصصین وزارت فرهنگ و هنر حساب کردن که از این وسایل چه نوع صداهایی در میمده و بر اساس این صداها موزیک این حرکت رژه رو اونها درست کرده بودن و که اون روز جشن از اون استفاده شد. خارجی اصلا در اینجا دخالتی نداشت، تمام اینا توسط ایرانیا بود، همش. یکی از کارهای بزرگی که شد مطالعه تمام لباسهایی که این سربازها می پوشیدن از گذشته ایران تا اون موقعی که ما بودیم، برای که سالها واقعا در ارتش مطالعه کردن افرادی که وارد هستند که لباسها چه شکل بود، افراد چه شکلی بودن، چه حیواناتی داشتن، چه وسایل نقلیه داشتن، یا کشتیشون بود یا وسیله حرکتشون بود. و این یه مطالعه عجیب غریبی بود که هیچ وقت نشده بود و این خیلی مهم بود که از چند هزار سال پیش تا به امروز، تا به اون روزی که ما بودیم، تمام لباس ها معین بشه. این مطالعه درباره این چند سال طول کشیده بود توسط وزارت فرهنگ و هنر و خود ارتشی ها که در طول تاریخ وسایل و ابزار جنگی و اینها چی بوده و میخواستن که در موزه ارتش اینها رو استفاده بکنن، نشون بدن. مطالعاتش رو انجام داده بودن. ساختن اینها توسط خود تشکیلات نظامی انجام شد. استفاده از این در موقع جشن‌ها اون هم توسط خود ارتش بود که تمام سربازانی بودن که تحت نظر ارتش بود میماشیان در شیراز اینا تعلیم دیدن در یک کمپی و از این وسایل استفاده کردن. و چیز جالب این بود که جز این وسایل مقداری وسایلی بود که برای سرودهای جنگی و صداهای موسیقی جنگی در حقیقت در استفاده می شده. در تمام این زمینه ها خیلی مطالعه و زحمت و فکر شده بود.
پرسپولیس توسط داریوش مدیر بزرگ هخامنشی و جانشین کوروش کبیر ساخته شد. داریوش اولین مبتکر شبکه نامه‌رسانی در تاریخ تمدن بود و نخستین کسی بود که سکه طلا ضرب کرد. شهر پرسپولیس نیز توسط داریوش بنا گذاشته شد. رژه 2500 سال تاریخ ایران با درفش کاوه آغاز می شود. درفش پیشا تاریخی ایران. درفش کاوه بر پوستینی نقش بسته و به نشانه حافظه تاریخی از سوی مردان سوارکار حمل می شود. لباسها بر پایه نقش برجسته های پرسپولیس و بیستون و همچنین توضیحات هرودوت و گزونوفون و به ویژه توضیحات هرودوت درباره 45 سپاهی ایرانی که به فتح یونان رفتند بازسازی شدند. این سپاه کوروش کبیر است که از پس درفش کاویانی می آید. در پی آن درفش دیگری را بر زمینه آبی می بینیم که به روی آن هما پرنده اسطوره‌ای ایران نقش بسته است. در پس آن بر زمینه کویر عرابه ها را می بینید و در پشت آنها سربازان 25 سده پیش ایران را با سپرهای بلندشان. سومین درفشدار سوار نظام بعد از درفش‌های کاوه و هما نشان عقاب را حمل می‌کند. این نشان خبر از عقاب‌های بعدی، عقاب‌های اتریش، روسیه، پروس، لهستان، فرانسه و بعدتر عقاب آمریکا می‌دهد. کوروش کبیر چنین رژه‌ای را در سال 539 پیش از میلاد مسیح و پس از فتح بابل برگزار کرد. در حالی که افسران ایرانی در آن جنگ همانند این رژه بازسازی شده لباس‌های آبی یا آبی و زرد بر تن داشتند. بنیانگذار پادشاهی ایران و آغازگر سلسله هخامنشیان پس از تسخیر بابل بر تخت پادشاهی نشست و منشور خود را این چنین اعلام کرد: من برای همه مردم جامعه آرام مهیا ساختم و صلح و آرامش را به تمامی مردم عطا کردم. من به تمام سنت‌ها و ادیان بابل و اکد و سایر کشورهای زیر فرمانم احترام می‌گذارم. همه مردم در سرزمین‌های زیر فرمان من در انتخاب دین، کار و محل زندگی آزادند. تا زمانی که من زنده‌ام هیچ کس اجازه ندارد اموال و یا دارایی‌های دیگران را با زور تصاحب کند. اجازه نخواهم داد که کسی دیگری را مجبور به انجام کاری بدون دریافت مزد کند. هیچ کس نباید به خاطر جرمی که اقوام یا بستگان او مرتکب شدند تنبیه شود. من جلوی بردهداری و برده فروشی از زن و مرد را میگیرم و کارکنان دولت من نیز چنین کنند تا زمانی که این سنت زشت از روی زمین برچیده شود. شهرهای ویران شده در آن سوی دجله و عبادتگاه‌های آنها را خواهم ساخت تا ساکنین آنجا که به بردگی به بابل آورده شدند بتوانند به خانه و سرزمین خود بازگردند. اینان گاردهای جاویدان هخامنشی هستند که همواره شمارشان 10,000 تن بود و از میان پارسیان، مادها و ایلامیها برآمده بودند. هنگامی که یکی از آنان کشته میشد، سرباز دیگری بلافاصله جای او را می گرفت. فهرست سربازان ذخیره گارد جاویدان همواره به روز بود. گاردهای جاویدان که تیراندازان و دارندگان سپر می بودند، در ردای آبی و زردشان دستان راستشان را که نشانه چالکی و دقتشان در تیراندازی و راز پیروزیشان در نبرد هاست بلند می کنند. اینان مادهای سوار نظام هستند که به نیزه مجهزند و در پس افسرشان حرکت می کنند. افسری که دست راستش را به نشانه فرمان بلند کرده و به خنجری نیز مسلح است. کوروش ایرانیان را قانع کرد که به جای ردا و دامنهای مختلف ردای مادها را برگزینند. جامعه مادها پیراهنهای آستین بلند و شلوارهایی بود که در درون چکمه ها فرو می رفتند. کلاهخودهای طلایی که زیر نور خورشید می درخشند متعلق به افسران ماد است که زره بر تن کردند. این عرابه است جنگی که به وسیله 4 اسب کشیده می شود. می توان آن را نیاکان تانک های مدرن دانست که یک راننده و یک تیرانداز داشت.
این عرابه‌های 2 نفره به مرور اهمیت خود را از دست دادند. هنگامی که سپاهیان دشمن دریافتند که میتوان با پرتاب تیر هر دو سرنشین را نشانه گرفت. در این حالت از پا به وحشت افتاده و دور میزدند و 4 نعل به سمت سپاهیان خودی میتاختند و در صفوف آنان وحشت میآفریدند. یک سده بعد طرح‌های نظامی جدیدی به ثبت رسیدند. این برجکی 3 طبقه است که بر روی عرابه سوار شده و به کمک 16 گاو تنومند کشیده می شود. این برجک را می توان نیاکان تانک‌های سنگین امروزی دانست. باز هم 16 گاو تنومند و در پس آن برجک. در آخرین طبقه فرمانده تانک و دستیارانش قرار دارند. در طبقه دوم دیدبانان هستند و در طبقه نخست نصب کنندگان قطعه‌ای که برای نبرد به کار گرفته می شود. داریوش جانشین کوروش کبیر نخستین ناوگان دریای ایران را ایجاد کرد که بیشتر در آبهای مدیترانه در رفت و آمد بود. خشایارشا حتی ناوگان تجسسی را تا سواحل آفریقا فرستاد. نمایش این ناوگان در این روز تنها یادآور کوروش کبیر نیست، بلکه نشانگر این نیز هست که منافع ایران مدرن نیز به دریاها بستگی دارد. سلاح‌های تهاجمی که سپاهیان این کشتی‌ها با خود حمل می‌کردند عبارت بودند از نیزه، تبر، شمشیرهای کوتاه و سلاح‌های دفاعی آنان عبارت بودند از دستکش‌های فلزی و سپرهایی که روپوشی از مس داشتند. آخرین ناو رژه مربوط به دوره هخامنشی کشتی کوچک حمل و نقل تدارکاتی است. اینان سوار نظام پارتا هستند که توانستند طی 500 سال تهاجمات سپاهیان رومی را به عقب برانند. نیزه‌ای که بر آن حلقه‌های تو در تو نصب شده از نشانه‌های میترایی است. در سمت چپ درفش اژدها و در وسط نماد مهر مشاهده می‌شود. تاکتیک سپاهیان پارت این بود که نخست بارانی از تیر را به روی سپاهیان دشمن فرود می‌آوردند. سپس به صفوف اول دشمن حمله می‌بردند، اما وانمود می‌کردند که شکست خورده و از مسیر رفته بازگشته و فرار می‌کردند و سپاهیان رومی نیز از پی آنان می‌آمدند. اما هنگامی که از سپاهیان رومی قدری فاصله می‌گرفتند، از نو بازگشته و رو در رویشان می‌ایستادند و از نو باران تیر را به روی سپاهیان رومی فرود می‌آوردند.
سوار نظام زره‌پوش که نشان ماه و خورشید را حمل می‌کنند. در مقابل پارتا، ژنرال رومی آنتوان کوشید تا با 100,000 سرباز آذربایجان کنونی را تصرف کند. اما سپاهیان پارت و زمستان سخت سپاهیان رومی را مجبور به عقب نشینی کردند. دوره پارتا از سده سوم پیش از میلاد مسیح تا سده سوم بعد از میلاد مسیح به درازا کشید. کم کم نیزه‌ها و شمشیرهای دودم به روی اسب‌های پوشیده از حفاظی فلزی جای تیرهای قدیمی را گرفتند. پارتا همواره به روی اسب جنگیدند. اینان سربازان پیاده نظام ساسانی هستند با جبهه‌های بلند سفید. دوره ساسانیان از سده 4 تا 6 پس از میلاد مسیح به درازا کشید. لباس‌های نظامی این دوره از شکوهی خاص برخوردار بود. شاپور پادشاه بزرگ سلسله ساسانی بود. شاپور امپراتوری بزرگ روم والریان را مجبور به تسلیم کرد. در پی درفش کاویانی که یادآور بازگشت به سنت قدیمی دوره هخامنشی است، لباس‌های نظامی سربازان ساسانی را می‌بینیم. درفش معروف کاویانی که 6 متر در 4 متر اندازه‌اش بود و دورش را با جواهرات تزیین کرده بودند، توسط سپاهیان عرب که بر ایران غلبه یافتند در سال 650 بعد از میلاد تکه تکه شد. در پس پیاده نظام ساسانی، سوار نظام مسلح به نیزه، شمشیر، تبر، تیرکش و زه یدک را خواهیم دید. افراد سوار نظام را می‌بینیم با تیرکش و 30 عدد تیر و زه یدک در آن. نظامیان علاوه بر جامه فلزی، دستکش‌های آهنین و سپر نیز با خود حمل می‌کنند. اینان صفاریان در دوره بعد از اسلام هستند. صفاریان طی 2 سده حکومت کردند. این صفاریان سیستان با جامه‌های آبی، سفید و طلایی و دستارهای سفید بر سر هستند. صفاریان سیستان کوشیدند به قیمومیت عرب پایان دهند. اما بعد از 2 سده مقاومت در مقابل اسلام، ایران در مقابل موج عربگرایی به زانو درآمد.
با این سپاهیان سال 1000 میلادی آغاز می شود. سال 1000 همزمان است با سلسله آل بویه. اینان سوار نظام بویه هستند که جامه‌های سبز بر تن و کلاه‌های زرین بر سر دارند. در هم‌آمیختگی رنگ‌های سبز و زرین نوعی خلوص و پاکی را تداعی می‌کند. حال 500 سال به جلو برویم، به سده‌های 16 تا 17 میلادی. اینان که جامه‌های سرخ بر تن دارند صفویان هستند که در مقابل مغول‌های چنگیزخان به مقاومت برخاستند. همانهایی که مسیر خود را با اجساد فرش می‌کردند. صفویان همچنین در مقابل سپاهیان تیمور لنگ به مقاومت برخاستند. معروف است که تیمور لنگ در اصفهان 70,000 سر را از تن جدا کرد، زیرا مردمان محلی به یکی از سربازانش حمله کرده بودند. اینان افشاریان هستند که تنها 25 سال حکومت کردند. سربازانشان دستارهای زرد بر سر داشتند که بر رویشان تاجی سرخ قرار می گرفت. افشارها پادشاهی بزرگ نادرشاه را بر تخت نشاندند. نادرشاه افغانها را وادار به تسلیم کرد و مغولها و روسا را شکست داد و ارتش 140,000 نفری ترک‌ها را پراکنده ساخت. این شترهایی هستند که منتظرشان بودیم. بر پشتشان توپچی ها نشستند که هر کدامشان توپی کوچک به نام زنبورک در دست دارند. هنگامی که توپچی ها به اهدافشان نزدیک می شدند، شترهایشان را روی زانو می نشاندند و بی آنکه از پشت شترهایشان پایین بیایند به سوی اهدافشان شلیک می کردند. سلسله قاجاریه از 1800 تا 1925 بر ایران حکمرانی کرد. این افسران که متعلق به دوره عباس میرزا هستند، اونیفرم‌های سفید و آبی بر تن دارند و تا حدودی یادآور دوره ناپلئون هستند. در آن دوره در یک رشته جنگ علیه روسیه، ایران زیباترین مناطق و سرزمین‌های خود را از دست داد. ایران در آن جنگ‌ها گرجستان و قفقاز و مناطق دیگری از قلمرو خود را از دست داد. اینان 10,000 تن از اعضای گارد جاویدان هستند. آنان را در اونیفرم‌های آبی، سرخ و سبز در دوره هخامنشی نیز دیدیم. شاه ایران در آن زمان گفته بود که تا 3 سال دیگر نیروهای زمینی، دریایی و هوایی ایران قدرتی بین‌المللی به دست خواهد آورد و به نیروی مهم نه تنها در خلیج فارس بلکه نیز در اقیانوس هند بدل خواهد شد و ضمانتی برای امنیت ملی ایران به شمار خواهند رفت. دختران سپاهی انقلاب سفید. آنان نشان می‌دهند که زنان از این پس در ایران بردگان مردان نیستند. این دختران به همراه پسران سپاهی انقلاب سفید به پادگان‌ها می‌رفتند و پس از پایان دوره آموزشی کوتاه به دوردست‌ترین روستاهای کشور اعزام می‌شدند.
تا خواندن و نوشتن را به روستاییان بیاموزند. اینا نیز پسران سپاهی انقلاب سفیدند. در ادامه مراسم جشن‌ها به برنامه نور و صدا می‌رسیم. Open! Open the gates guarded by winged bulls with human heads. قرار این بود که وقتی که برنامه نور و صدا تمام میشه اعلیحضرت و مهمانان بلند شن و پیاده برن به طرف چادری که اون شب پذیرایی شام بود. وقتی که برنامه تموم شد چراغا باید روشن میشد که همه از اونجا حرکت کنن از توی تریبونا و این مسیر رو طی کنن. برنامه تموم شد و چراغا روشن نشد. دویدم برم به طرف اون مرکز کنترل ببینم چرا روشن نمیشه. حالا همه جا تاریک با اشکال زیادی خودم رسیدم نزدیک به اون مرکز، دیدم که یک سیاهی توی تاریکی می‌بینم و گفتم چرا چراغ روشن نمی‌کنی؟ معلوم شد که این اونجا وقتی که این برنامه انجام می‌شده چنان تحت تاثیر قرار گرفته اومده بیرون و یادش رفته که وقتی این تموم شد بعد این سویچو بزنه و این چراغا روشن بشه. و بعد قرار این بود که آتشبازی روش انجام بشه. در زمانی که اولین خمپارهای آتشبازی شد هنوز تاریک بود اونجا و خیلی وحشت ایجاد کرده بود، ولی خب بلافاصله چراغا روشن شد و همه متوجه شدن که آتشبازی. اولی حضرت که معلوم بود خیلی ناراحت هستن برگشتن گفتن که این آتشبازی دیگه کار کی بود؟ آقای علم که اونجا واسطه بودن خیلی خونسرد گفتن این عقیده چاکر بود و بسیار هم قشنگ بود، اصلا به روی خودشون چیزی نیبود و این واقعا اون چند لحظه خیلی اسباب ناراحتی کرد. ولی خب یه چیزی باید در اینجا من عرض کنم خدمتتون. اون وقتی که من دیدم که پادشاه و ملکه ایران در جلوی تمام پادشاهان و این 60 رئیس مملکتی که یا شخصیت‌های مهم مملکتی که شرکت داشتن حرکت کردن و یک فاصله تقریبا 1 کیلومتر راه است از اون محل تا چادرهای شام که باید برای شام میرفتن اونجا و تمام این پادشاه اینها در حقیقت به دنبال پادشاه ایران میرفتن. به عنوان یک ایرانی یک احساس غرور افتخار عجیبی به من دست داد. بی اختیار اشکم که حالا میگم هنوز برام اثر میذاره. این واقعا نقطه غرور افتخار ایران خیلی برای من مهم. یکی از بحث برانگیزترین قسمت‌های این جشن‌ها مربوط به سخنرانی شاه فقید در مقابل آرامگاه کوروش بزرگ است که بسیاری از ما آن را شنیده‌ایم.
ببین برای ما اون لحظات خیلی هیجان انگیز بود و واقعا موقعی که پادشاه فقید این پیام رو جلوی آرامگاه کوروش خوندن، اشک به چشمان خیلی ها بود، نه تنها فقط ایرانیان بلکه خیلی از ایران شناسانی که اونجا بودند که پادشاه ایران به بنیانگذار پادشاهی ایران که ما بهش مغروریم به دلیلی که اولین کسی بود که اعلامیه حقوق بشر رو به دنیا داد، موقعی که فکر میکنیم 2500 سال پیشه و خیلی تحت تاثیر قرار گرفتن همه و خود اعلیحضرت اینقدر تحت تاثیر قرار گرفته بودند که صداشون یکمی میلرزید برای اینه که بلند یه مقدار صحبت میکردن. کوروش شاه بزرگ، شاه شاهان، شاه هخامنشی. این خطابه شاهنشاه ایران، شاهنشاه فقید ایران در مقابل آرامگاه کوروش، خب یه لحظه خیلی خیلی واقعا حساس و مؤثری بود برای نه تنها ما ایرانی‌ها بلکه برای خیلی از خارجی‌ها که یک پادشاهی وایسته توی صحرا داره با یه پادشاه دیگه صحبت میکنه که بنیانگذار این پادشاهی و این شاهنشاهی بوده و داره با اون راجع به ایران حرف میزنه، به اون راجع به ایران میگه و راجع به ایران تعهد میکنه بهش. البته بعد که از این صحبت‌ها رو کردن و بعد یه مقدار برای اتفاقاتی که در ایران افتاد یه عده‌ای با تمسخر به این نگاه کردن که ایشون گفتن کوروش آسوده به خواب ما بیداریم. حالا یه عده‌ای تمجید کردن، یه عده تایید کردن، یه عده بعداً خندیدن، مسخره کردن. مهم نیست، این جمله ها رفت جز تاریخ ایران شده و این خطابه و من فکر میکنم که هر ایرانی وطن پرستی اگه اینا رو نگاه بکنه در زمینه اصلی خودش نمیتونه که تحت تاثیر قرار نگیره. شما ملاحظه بفرمایید در تخت جمشید چه واقعی ممکن بود اتفاق بیفته که شما بتوانید 62 رئیس 62 مملکت رو بنشونین در اونجا و برای 1.5 ساعت تاریخ و تمدن خودتون رو با نور و صدا و موزیک به اینها برای اینها تعریف کنید. چه فرصتی ممکنه چه چیزی رو برای شما فراهم بکنه؟ این فرصتی بود که جشن‌ها فراهم کرد و بعد از این ایران در تمام دنیا شناخته شد. با آغاز یک آتشبازی و با افتتاح شدن عمارت شهیاد، جشن‌های 2500 ساله تاریخ ایران به پایان می‌رسد. جشن‌ها به مرور به پایان می‌رسند، اما هنوز پروژه‌های نیمه تمام باقی است. آیا برای به اتمام رساندن آنها از بودجه جشن‌ها چیزی باقی مونده بود؟ 12 میلیون تومان
در حساب جشن‌ها پول باقی مونده بود که اون رو هم به دستور اعلیحضرت برای تکمیل مسجد حضرت آیت الله عظمی بروجردی که نیمه تموم مونده بود، این 12 میلیون تومان هم به تولیت قم داده شد که اونجا بسازه. به مناسبت برگزاری جشن‌های 2500 ساله، پروژه‌های دیگری نیز بنا گذاشته شدند. از جمله مجتمع بزرگ استادیوم ورزشی آریامهر که امروز آزادی نام دارد. استادیوم 100,000 نفری که اون موقع اسمش استادیوم آریامهر بود و من یادم هست که موقعی که استادیوم پاریس افتتاح شد به اون آقایی که استادیوم ساخت گفتم چقدر استادیوم قشنگیه. به من گفتش که میدونی که قشنگترین ما در ایران ساختیم. خیلی مهمه. یا شهیاد، بنیاد عمارت شهیاد آریامهر که زیرش یه موزه بود و بعد یه جایی که میخواستم اسم ببرم برای که واقعا زحمت کشید برای ایران، پروفسور فریچ بود که اهل چکسلواکی اون موقع فیلم درست کرده بود از تاریخ ایران که مردم میتونستن از یه جایی رد شن. همجوری یه باندی بود که میرفت و فیلم ها رو میدیدن و خب خیلی چیزا در اون زمان شد که مون. تمام نمایشگاه هایی که درست شد، موزه هایی که و کارهایی که شد در اون زمان که موند برای ایران، از جاده سازی، از هتل سازی، از فرودگاه سازی، از سیستم مخابرات اسدآباد که از طریق اون تمام تلویزیون برنامه‌هاشو به دنیا داد و مدارسی که ساخته شد. در حدود 3500 تا مدرسه ساخته شد که بیشتر از طرف مردم ساخته شد و اقلیت‌های مذهبی که 2 تا 3 تا 10 تا مدرسه ساختن و اینا همه میمونه و مونده در ایران. ساختن مدارسی در روستاها طرحی بود که بنده پیشنهاد کرده بودم به کمیته عالی و گفتن که شما به مسئولیت خودتون اینو انجام بدید و طرح این بود که 2500 مدرسه روستایی در سراسر کشور ساخته بشه و مردم که علاقه‌مند به این کار هستن هزینه این 2500 مدرسه رو بپردازن. کمیته عالی این پیشنهاد قبول کرد و اعلام شد که شورای عالی جشن‌ها 2500 مدرسه میخواد بسازه. هر کسی 30,000 تومان بابت این مدارس بپردازه، اون مدرسه رو به هر اسمی که بخواد به اون اسم خواهیم گذاشت. اسم پدرش، اسم مادرش، اسم یه عزیزش این مدرسه رو نامگذاری خواهد شد. به جای 2500 مدرسه استقبالی که شد 3200 مدرسه مردم تقاضا کردن پول بدن و روز جشن‌ها این مدارس افتتاح شد. 120,000 شاگرد رفتن به این مدارس. اینها یک کاری بود که ما با یک هزینه بسیار کم توانستیم که برای ایران چنان پرستیژ عالی ایجاد کنیم. مسئله ایران مطرح شد، تاریخ ایران مطرح شد، تمدن ایران مطرح شد. بعد از اون بود که ایرانی‌ها اینقدر در دنیا احترام پیدا کردن. هر ایرانی به هر کشوری مسافرت میکرد، چنان با احترام و با آغوش باز ازش استقبال میکردن. پاسپور ایران اون زمان در دنیا ارزش پیدا کرده بود. بنابراین از هر زاویه‌ای که نگاه بکنیم برای خود ایرانی ها در تمام ایران، تمام استادای تاریخ در دانشگاه‌های مختلف، تمام معلمای تاریخ در دبیرستان‌ها
این فرصتی بود که راجع به تاریخ و تمدن ایران صحبت بکنن و مردم علاقه‌مند باشن که آشنا بشن به این. چه فرصت دیگه ممکن بود بهتر از این به دست بیاد؟ در کنگره ایران شناسان در شیراز 1000 مقاله تحقیقی راجع به تاریخ و تمدن ایران متخصصین ارائه کردن و بعد از اون در تمام کشورهای مختلف اینها پخش شد. در تمام سفارتخونه ها دعوت میکردن از تمام سرشناسان اون مملکت فیلم های ایران رو نشون میدادن، راجع به تاریخ ایران صحبت میکردن، راجع به تولیدات مختلف ایران صحبت میکردن، راجع به غذای ایران صحبت میکردن، راجع به لباس ایران صحبت میکردن. تمام چیزایی که درباره ایران بود قسمت‌های خوب و زیباش رو نشون میدادن. خب این یک فرصتی بود که فرصت استثنایی بودش که شاید پیدا شد برای ایران که خودش رو نشون بده به تو دنیا. چه کار دیگری میشد کرد بهتر از این؟ در زمان جشن‌ها 70 کمیته در کشورهای 70 کشور جهان درست شد در 5 قاره. 100 نشریه تحقیقی و هنری در بیش از 30 کشور جهان درباره نقش تمدن فرهنگ ایران در تمدن فرهنگ جهان چاپ شد. 1000 مقاله تحقیقی از طرف کنگره جهانی ایران شناسان در شیراز آماده شد که فقط فهرست اینا 200 صفحه میشد. مجله پیام یونسکو شماره اکتبر 71 خودش که به 12 زبان و تیراژ 2.5 میلیون نسخه تماما به تشریح مقام فرهنگی و تاریخی ایران اختصاص داد. اتحادیه فرهنگستان 27 کشور جهان در بروکسل برنامه مشترکی تدوین کردن برای چاپ متون کتیبه‌های هخامنشی و ترجمه آنها به زبان‌های مختلف. کشوری که قبلش اصلا کسی نمی‌دونست که کجا هستش درست. خیلی کشورهای دنیا اصلا اطلاع نداشتن که ایران کجا هست روی نقشه جغرافیایی و فقط می‌دونستن که کشور گل و بلبل بود و 1001 شب، این که از ما می‌دونستن. رئیس اجلاسی سازمان ملل تشکر کرد از ایران به خاطر اینکه به مناسبت این جشن‌ها 2 کپی از استوانه حقوق بشر کوروش رو ایران هدیه کرد به سازمان ملل که یکیش الان در دفتر حقوق بشر در نیویورک مال سازمان ملل و یکی در همین دفتر در ژنو هستش اونجا به عنوان اولین اعلامیه حقوق بشر. و این خیلی جالبه که این اعلامیه این استوانه در مقر سازمانی قرار داره که همون اعلامیه رو 2500 سال بعد به دنیا ارائه داده. در انگلستان برای شروع قرن 21 آمدن اون میلینیوم دوم رو ساختن. 1,400,000,000 دلار خرج این کار شد و بعد از این نمیدونستن با این چی کار بکنن. در این شهر پاریس برای 200مین سال انقلابشون 10 برابر اون تمام خرجی که ما برای جشن شاهنشاهی کردیم که تاریخ 2500 ساله رو زندگی بکنی، 10 برابر اون برای سال روز انقلاب فرانسه در همین فرانسه خرج کرد. بنابراین واقعا بنده مفتخرم که در این کار یه سهم بسیار کوچیکی داشتم و هیچ وقت این رو فراموش نخواهم کرد. ما اون وقت از لحاظ تبلیغات اونجوری که باید درست بلد نبودیم چیکار کنیم. میدونید الان خیلی عوض شده دنیا، خیلی کارا میشد کرد، خیلی چیزا رو میشد، همه این برنامه ریزی ها، همه این کارهایی که میشد، تلویزیون فیلم برداری کنه، تو روزنامه ها بنویسن. به طور مثال بگم موقعی که فرض کنید علازت یا من میرفتیم یه بیمارستان افتتاح میکردیم یا یک پرورشگاه رو افتتاح میکردیم، خب عکسمونی که میذاشتن تو روزنامه ما بودیم با یه عده رسمی، وزیر و وکیل دنبالمون یا چند تا افسر که داریم روبانو میبریم، ولی
بعد من چندین بار حتی اون موقع میگفتم این ننویسین شهبانوی مهربان فلان بیسار، بذارین خود مردم تصمیم بگیرن که این کاری که شده فلانی مهربان هست یا نه، یا دلسوز هست یا نه. میدونین عکس‌ها ناجور بود برای اینکه بلد نبودیم تبلیغات درست. من قسمت امور فرهنگی دربار شاهنشاهی بود که من مدیریتش به عهده داشتم و کارش این بود که دنبال قسمت فعالیت فرهنگی رو بگیره و متمرکز بکنه اینا رو. و یه قسمت دیگه‌ای که من تو این فاصله همونطور گفتن چند تا کار ما با هم می‌کردیم، تو این فاصله بهش مسئولش بودم. تهیه آمار و اطلاعات بود برای تهیه محتوای کتابخانه بزرگ پهلوی که قرار بود که بزرگترین مرکز ایران شناسی جهان بشه و از دید ما ایرانی‌ها ترتیب داشتیم میدادیم که بزرگترین، مهمترین و مدرنترین کتابخانه دنیا در اون روز بشه. و حتی در اون روز که هنوز صحبت تکنولوژی امروز نبود، ما در حال مذاکره بودیم برای اینکه یه ساتلیت بفرستیم به هوا برای اینکه بتونیم ارتباط کتابخانه پهلوی رو با کتابخانه بزرگ دنیا برقرار بکنیم. مشغول تهیه چند تا کار بودیم، از جمله یکی از کارهای ما جمع‌آوری تمام کتاب‌های خطی فارسی در دنیا بود. و درست در دوره قبل از انقلاب اسلامی ما دارای یه آرشیوی بودیم شامل حدود 10,000 جلد کتاب قدیم تاریخی و قدیم خطی فارسی که چند تا از اینا کتابای خیلی خیلی با ارزش بی‌نظیری بودش که در محل مخصوصی ما نگهداری می‌کردیم با رطوبت و حرارت تنظیم شده و غیره و غیره. وقتی که انقلاب اسلامی شد در ایران، من در ایران بودم و 6 ماه بعدم اونجا بودم و مسئولیت هم امور فرهنگی که مال اداره خود من بود و هم کتابخانه پهلوی به عهده من گذاشته شده بود. البته عهده من یعنی من رفتم اونجا و 2 نفرم با تفنگ میشستن بغل دست من که من کاری نکنم. یه روزی که یه کسی از مسئولین خیلی سرشناس رژیم اون روز اومد برای بازدید اداره ما و سوالی که از من کرد وقت راجع به کاری که می‌کردیم، سوالی بود که جوابش من اون روز واقعا تنها روز بود که خیلی ترسیدم برای اینکه تقریبا میتونست بر من سرنوشت ساز باشه. وقتی که ما گفتیم که ما با خرج چندین میلیون تونستیم که 10,000 کتاب خطی جمع کنیم و اینا رو نگهداری کنیم، به من جوابش این بود که سوالش که از من کرده این بود که مگه دوره قدیمی که شما کتاب خطی بخرین، شما پول مملکت رو همینجور به باد دادین، کتاب چاپی نبود که بخرین. بعد گفت چه جوابی داری بدین؟ خب من چه جوابی دوستم بدم؟ گفتم بله شما راست میگین. و خب این برای من و اون کسایی که دور و بر من بودن و میدیدم قیافه‌ای اینا رو میدیدم واقعا زجرآور بود که بتونیم ما یه همچین چیزی رو بشنویم. بعضی این فکر می‌کردیم داریم یه شاهکار می‌کنیم، کاری که داریم انجام میدیم. امروز من خوشبختم که می‌بینم ایرانی‌ها بیدارن. موقعی که بعد از 32 سال بعد از تمام این کارهایی که در مملکت ما شده، شاعرای گرانقدری که ما داریم، شاعران زن و مرد و شاعره گرانقدری که میگوید هرگز نخواب کوروش ای مهر آریایی، بی نام تو وطن نیز نام و نشان ندارد. پس دیگه نشون داده شده که ملت ایران، مردم ایران بیدارن. ایرانی‌ها به طور کلی انصاف دارن. میدونید همیشه میگم که دانه هایی رو که آدم با عشق و علاقه میکاره همیشه سبز میمونه، از بین نمیره و این هر روز روشن‌تر خواهد شد، در آینده هم بیشتر روشن خواهد شد. میدونید مملکت ما مملکتی است که باید یک پارچه بمونه. میدونیم که زبان‌های مختلف هست، ایمان‌های مختلف هست، ولی همه ما ایرانی هستیم و ایرانی بمونیم و ایران هم باز همیشه ایران بمونه و مطمئنم که این خواهد شد.